در روزگاران قدیم یه یوتیوبر خیلی خوشحال و بامزه‌ای بود به نام مهزیار بنگ. او روزی در ویدیویش گفت که مرا مجازات کنین ای مردم. و وقتی که شنید مجازات چیست به خود گفت مجازات چیزی نبود جز درخواست ازدواج به ملیکا دیوتی. آخه نمیدونم این مجازات چیه که شما میگی. خب حالا او خیلی غمگین شده بود، با خود میگریخت و میگفت به نظر شما مردم مرا دوست ندارن دیگر که مرا دارن میدهن به خانه بخت؟ حالم گرفته شده بود، به در و دیوار نگاه میکردم و واقعا در هپروتی نمیدونم چی مانده بودم. چیه؟ گفتین قشنگ دو دستی داداشتون دادین به یه نفر دیگه، یعنی داداشتون دوست ندارین، داداشتون غمگینه. پس این ویدیو رو لایک کن چون داداشتون قراره بره خواستگاری. ولی میخوام یه چالش بذارم توی خواستگاری و یه کار کنم که جواب رد بهم بده و من خدا رو شکر کنم. پس بریم سراغ ویدیو. لیتس گو. تو مدرسه نداری؟ سلام، چطوری؟ نه من ترک تحصیل کردم متاسفم. چه خبر؟ خوبی؟ منم ترک تحصیل کردم. من خوبم خدا رو. خب آقا ملیکا، حقیقتا میخواستم یه چیزی بهت بگم. بگو. الان میگم وایسا. چجور بهش بگم خدایا واقعا. وایسا الان یه از استرس دارم، واقعا خیلی سخته این چیزی که میخوام بگم. ملیکا والا یه چیزی ناراحت نمیشه از چیزی که میخوام بهت بگم؟ بستگی داره. چی میخوای بگی؟ والا من خیلی وقت از 2 سال پیش که تو یوتیوب بودی که دیدمت ازت خیلی خوشم اومده. خیلی ازت خوشم اومده. اگه اوکی باشی با خانواده بیایم واسه خواستگاری. وا چرا میخندی؟ من جدیم. چالش نه والا جدیم. من هر شب خوابتو میبینم گریه میکنم. وای خدا نصف شبی گرفتی بخدا. چیزی مصرف کردی؟ این عالیه، این بهترین چیزی که من تو عمرم دارم. سالمی واقعا؟ اوکی هستی یا نه؟ اینو به من بگو. من اومدم جلو پا گذاشتم. الان واقعا جدی؟ آره جدیم. اگه جدی که تو رو خدا شوخی باشه. نه شوخی نیست، کامل جدیم. چی بگم؟ نه والا من قصد ادامه تحصیل دارم. تا همین 2 دقیقه پیش میگه من ترک تحصیل کردم، پس چرا الان بیداری ها؟ من نه تو قصدمه که ادامه تحصیل بدم، تو هدفم هست ادامه تحصیل بدی که 1/10 الان تو حقوق داری بدی. قصد ادامه یوتیوب دارم حقیقتش. خب منم دارم، میتونیم یه چنل جدا بزنیم. او مای گاد. خب حالا نظرتو به من میگی؟ نظرم که مخالفم اگه واقعا جدی، ولی خب اگه بخوای یه چالش دوست دارم بهت بدم. چالش؟ آره بده. بس ویدیو رو روشن کن. ویدیو رو روشن کن. ویدیو چیو؟ ویدیو وایسا. ویدیو آقا روشن شد، همه چی اوکیه. ویدیو همیشه اوکیه، من همیشه در حال ویدیو گرفتنم حقیقتا. ببین الان میخوام بهت یه چالش بدم، اگه تونستی منو تو این چالش ببری بهش فکر میکنم. خب بهش فکر میکنی پس اوکی. آره. چالش دالا چیه؟ الان چالشش اینه که برو سر کوه یه 40-50 تا واسه من بز پیدا کن بیا. ببین چالشم اینه که بیا بریم همین الان دوئل. خب من با هر گانی که دوست داشتم میام، ولی تو باید با اسنایپ بیای. این که آسونه. نه ببین ولی داره ادامه داره. باید با اسنایپی که من اتچمنتشو میدم بیای. باشه آقا قبوله. اوکی قبوله. اوکی قبوله. یعنی تو با اتچ خودت میای با اون گان؟ آره من با هر گانی دوست داشتم میام. جک 12 دیگه هر چی که دوست داشتم. آره میخوام یکم سخت ست بشه. برای که سختی بگی. داره. آقای آینده رو میخواد بسنجه. ببین برو داخل اتچمنتات، دیل رو بیار. ببین میخوامت آوانس بدم که دیل رو میگم و آره. ببین هر چیزی که سنگینه رو بذار دیگه، قشنگ سنگینش کن. یعنی هر چی سنگینه رو دیگه اوکی. آره آفرین.
سنگین هیچی نداره. موبیلیتی شده 11 و الان خوشحالی؟ آره عالیه آفرین. خب اوکی ملیکا، اوکی تو که به من چالش دادی گفتی ویدیو هم روشن کن، خب خودت هم واسم چیز بگیر دیگه، فیس کم بگیر ببینم فشار خوردنت با این اسنایپ چجوریه. فشار؟ آره دیگه ببینیم چجوری بچه هم اینجا میخوان نگاه کنن. باشه الان وایسا برم فیس کم رو روشن کنم. خب استارت کن. استارت شد یا اول فاز حاجی هر طور شده باید ببرم اصلا نمیشه. آقا بریم بچه ها، میخوام یه کار کنم ببازم حقیقتا. ای خدا چه تا این بگیرم 2 سال طول کشیده. یه بیرو اچه وای سلام، ویدیو رو لایک کردی؟ لایک کن دمت گرم. سابسکرایب هم بکن بریم 100,000 تویی. لیتس گو. یا علی زدمش بچه. چی شد آقا؟ دیدمش یا قمر. وای یه بیرون. وای ملیکا همه تو کامنت ها ولی بچه ها اگه من باختم نه دیگه غلط بکنم من به شما میگم به منو مجازات کنیم. یه بار دیگه میگم برو با بابات ازدواج کن. مزیار ملیکا الان داره فشار میخوره، فقط دوست دارم قیافش رو ببینم که داره فشار میخوره. تو بهش گفتم فیس کم بگیر. ملیکا جایزیت رو بردار قراره بیایم بستونیمت. ملیکا جایزیت رو آماده کن لطفا. تلویزیون 100 اینچ باشه چون من PS5 میخوام بخرم. وای خیلی سنگینه بچه، اتچش واقعا سنگینه. سنگینه بچه واقعا اتچش سنگینه. ملیکا یاد نره که ماشین ظرفشویی هم بگیری، شما ظرفا رو بشیر تو خونه. وای الان میگه بیا بخور نوب سگ. کجایی؟ یه بیرون بیا. نمیدونه که مزیار هیپ فایر هم بلده بزنه. کجایی ولی واو خیلی نامردی اگه اسنایپ بکشی چون اسنایپ من خیلی دیر باز میشه. دیدمش بچه ها خیلی نامردیه ولی خب اشکال نداره بچه های یوتیوب. بچه نمیشه واقعا. گانتو بکش آقای ملیکا، من اسنایپ بودم ها. رفتی دیل یا موسب نم بوی لاله دوست دختر. بیا برو بابا. واو
وای بچه ها وای. وای بچه میدونی باید 1 ساعت طول بکشه تا من ایم بگیرم. ایم دیدمت میخوام 360 بزنمت. آره داشت. دخترم جاله شمارم و داره باباش. اعوذ بالله من الشیطان. الله اکبر. آقا اینطور نمیشه. سی اوف. برام خدای بخشاده من رزیار بنگ هستم. اومدم اینجا چالش برم. چالش بچه های یوتیوب. واو اینجوریه دیگه داداش من. اینجوریه داداش من. بچه واقعا نامردین. یعنی داش مزیارتون رو نمیخواین دیگه. گفتین که ازدواج کنه داش مزیار دیگه داش مزیاری نباشه. خب بچه و زن دیگه میگیری داش مزیارتون رو مینداز داخل خونه ظرفا رو بشوره. بعد من دیگه چجوری واسه شما ویدیو بگیرم؟ من چجوری واسه شما ویدیو بگیرم بچه‌ها؟ الان داره فشار. بابا چرا خط میگیری؟ آره بیام با البته خط نگرفتم بچه والله. در روزگاران قدیم مهزیار بنگی بود که وای دیدین چیزشو بچه. یه چیزی اومد واسه فینیشر. وای خدایا بابا نمیشه به خدا نمیشه آقا. من دارم فشار میخورم. بیا جلو بینم. کجایی؟ ملیکا از کجا منو دیدی؟ اوف هدشاتو داشت مزیقا باشه. حاجی یه لحظه من چجوری میبینی منو؟ من خودم به زور میبینم. بچه ها رقابت تنگه. رقابت خیلی تنگه. رقابت تنگه. یا اول فرض یه دونه اسلاید وای حاجی تا من این بگیرم. بابا من تا این بگیرم حاجی من رفتم نماز خوندم رفتم اومدم حاجی.